در این ویدیو بخواهیم در رابطه با گروهی از داروهای گیاهی که خاصیت مفیدی برای کوچک شدن پروستات دارند ویدیویی براتون تهیه کرده ایم. به طور معمول پروستات در تمام طول زندگی مردان رشد میکنه و در برخی از مردان این بزرگ شدن پروستات به حدی نیست که مشکل ایجاد بکنه، ولی در برخی دیگه بزرگی پروستات میتونه بر سلامت و همچنین کیفیت زندگی تأثیر بذاره. مطالعات نشان داده که از هر 5 مرد 50 الی 60 ساله یک نفر به مشکلات پروستات دچار خواهد شد. بسیاری از افراد برای خلاص شدن از مشکلات پروستات سریعاً عمل جراحی و داروهای شیمیایی را انتخاب میکنن، ولی بهتر است بدانید که روش‌های گیاهی و خانگی موثری برای مشکلات پروستات هم وجود داره و قبل از اقدامات دیگر تحت نظر پزشک میتوانید این گیاهان رو امتحان کنید. عوامل مهمی که در کاهش بزرگی و سرطان پروستات مؤثر هستند عبارتند از مصرف فیبرهای گیاهی که حاوی سلولز و پروتئین‌های گیاهی می باشد، مانند سویا که به دلیل داشتن ایزوفلانی به نام جنیستین که مانع رشد سلولای سرطانی میشه کمک شایانی میکنه. همینطور مصرف سبزیجات مانند انواع کلم‌ها، گول کلم، کلم پیچ به دلیل داشتن ترکیباتی نظیر ایندول، کربونیل، گلوکاریک اسید، کلسیوم و سولفورافان خاصیت بسزایی در کاهش سرطان دارند. همینطور مصرف سلنیوم، ویتامین های دی و ای و عنصر روی که تورم پروستات رو کمتر میکنن و به خصوص در افراد مسن ناشی از بزرگ شدن غده پروستات شاید علائمی نظیر مشکلات دفع ادرار، جریان ضعیف و منقطع بودن ادرار و تکرار ادرار به خصوص در شب و عدم توانایی دفع ادرار برای کوتاه مدت و احساس تخلیه نشدن کامل مثانه پس از خروج ادرار رو به همراه خواهد داشت. علاوه بر این بر موارد فوق چنانچه تورم پروستات بیش از حد طبیعی باشه میتونه موجب اختلال در حرکات دودی معده مثل اسهال و یبوست بشه. همینطور نارسایی کلیه مانند افزایش فشار خون و ضربان قلب، عفونت‌های پرده‌های اطراف قلب، رنگ پریدگی و اختلالات عصبی رو به همراه خواهد داشت. به منظور پیشگیری از تورم پروستات علاوه بر رعایت نکات ذکر شده، مصرف مواد غذایی حامل مس و روی، اسیدهای آمینه گلایسین، آلانین، گلوتامین و رنگدانه‌های لیکوپن بسیار مؤثر و حائز اهمیت میباشند. همونطور که بیان شد علت التهاب پروستات عوامل باکتریاییه، بنابراین مصرف آنتی بیوتیک هایی که تا صلاح دید پزشک متخصص انجام میگیره میتونه در درمان این عارضه هم مفید باشه. همچنین انجام ورزش های مناسب تاثیرگذاری داروها رو افزایش میده. همینطور در کنار مصرف مواد غذایی مناسب برای پیشگیری از ابتلای چنین بیماری‌ها میتونید از گیاهان دارویی مفید هم برای درمان اختلالات پروستات به ویژه تورم پروستات بهره جست. در این ویدیو گیاهانی رو معرفی میکنیم که به درمان بزرگی پروستات کمک شایانی میکنه. اولین گیاه گزنه است. برای درمان تورم و التهاب پروستات باید یک قاشق مرباخوری از گزنه خشک و خرد شده رو در یک فنجان آب جوش دم و پس از 15 دقیقه میل کنید. این دمنوش رو میتونید روزانه 3 بار مصرف کنید. همینطور استفاده از تخم کدو می باشد. افرادی که دچار بزرگی پروستاتن باید روزانه 3 بار و هر بار بین 10 تا 15 عدد از دانه‌های کدو مصرف و یا روزانه 3 بار و هر بار 15 تا 20 قطره از روغن تخم کدو رو میل بکنند. همینطور مصرف شیرین بیان هست. مصرف روزانه 3 بار دمنوش پودر ریشه شیرین بیان جهت درمان بزرگی پروستات بسیار مفیده. برای این منظور افراد باید یک قاشق چایخوری از پودر ریشه شیرین بیان رو در یک لیوان آب جوش دم و پس از 15 دقیقه اون رو میل کنند. در صورت در دسترس نبودن پودر ریشه شیرین بیان میتوان از جوشانده ریشه های خرد شده آن هم استفاده کرد. مواد پرقدرت بعدی چای سبز است. برای رفع التهاب پروستات باید روزانه 3 بار دمنوش چای سبز رو مصرف بکنید. برای تهیه این دمنوش اشخاص باید یک قاشق مرباخوری از چای سبز رو لیوان آب جوش دم
و پس از 15 دقیقه آن را میل کنید. همینطور یکی از مواد معجزه‌آسا و شگفت‌انگیز استفاده از سرکه سیبه. سرکه سیب برای درمان جوش، افزایش سوخت و ساز بدن، شوره سر، آس، اسهال، کاهش وزن، سم‌زدایی بدن، مشکلات شکم، گلودرد، سوآزمه، شب ادراری، فشار خون، کلسترول خون، دیابت، بیماری‌های قلبی و مشکلات پروستات بسیار مفیده. سرکه سیب میتونه از بزرگ شدن غده پروستات جلوگیری بکنه و علائم پروستات بزرگ شده رو تسکین بده. البته توجه داشته باشید که باید از سرکه سیب طبیعی و ارگانیک استفاده کنید. مواد بعدی پودر یا روغن کتانه. جهت درمان بزرگی پروستات افراد باید یک قاشق مرباخوری از پودر کتان یا یک قاشق چایخوری از روغن دانه‌های کتان رو روزانه 3 بار مصرف کنند. گیاه بعدی شبدر قرمزه. مصرف روزانه 3 بار از دمنوش شبدر قرمز برای درمان تورم پروستات بسیار مفیده. برای این منظور افراد باید یک قاشق مرباخوری از گل‌های خشک شده شبدر قرمز رو دم و پس از 15 دقیقه آن را میل کنند. گیاه بعدی استفاده از دم اسب. مصرف روزانه 2 گرم از پودر گیاه خشک شده دم اسب نقش موثری در درمان التهاب پروستات داره. استفاده بیشتر از این گیاه موجب افزایش فشار خون میشه. همینطور گیاه بعدی نخ‌اره‌ای ایرانیه. این گیاه نوعی نخل زینتی است که عموماً در شرایط آب و هوایی گرم رشد میکنه. قسمت مورد استفاده این گیاه میوه‌های رسیده سیاه مایل به آبیه که پس از خشک شدن استفاده میشه. این میوه معمولاً به صورت ژیل استفاده میشه. میوه خام خشک یا به صورت چایی یا پودر میوه خشک شده و یا به صورت قرص میوه خشک شده قطره‌های مایع استفاده میشود. به طور کلی مصرف بیشتر میوه‌جات و سبزیجات به دلیل خاصیت آنتی اکسیدانی اونها توصیه میشه. هویج، چغندر، شلغم، کنگر فرنگی و انواع کلم به دلیل دارا بودن نوعی آنتی اکسیدان خاص میتونه در پیشگیری از بزرگی و از سرطان پروستات مؤثر باشه. مطالعات نشان داده است مردانی که مصرف دائمی کلم بروکلی یا سویا را داشتند کمتر دچار پروستات شدند. مصرف انواع مرکبات به ویژه گرپفروت، کیوی، هندوانه و گوجه‌فر پیشگیری و کاهش علائم بزرگی پروستات مفیدند. درمان پروستات با طب گیاهی امکان پذیره و نتایج قابل قبولی رو به همراه خواهد داشت. به طور کلی مصرف بیشتر میوه‌جات و سبزیجات به دلیل خاصیت آنتی اکسیدانی اونها توصیه میشه. همچنین دریافت میزان کافی مواد معدنی به ویژه روی و سلنیوم نیز در سلامت پروستات مفیده. به یاد داشته باشید مصرف ماهی و غذاهای دریایی سرشار از این مواد معدنی است. نقش درمانی سیاه‌دانه، گندم و میوه آلو نیز در درمان بزرگی خشکیم پروستات به اثبات رسیده و یکی از گیاهان پرقدرت برای کاهش التهاب پروستات گزنه می باشد. به این منظور میتونید روزانه 3 بار دم کرده گزنه را مصرف کنید. همچنین در یک بررسی بر روی 32 مرد با سابقه سرطان پروستات که با عمل جراحی پروستات آنها برداشته شده بود نتایج جالبی به دست آمد. این اشخاص در رژیم غذایی خودشون حاوی 30 میلی گرم از لیکوپین در روز مصرف میکردند که باعث تخریب DNA که در بافت پروستات به اندازه 28% به طور متوسط کاهش داد. این رژیم سطح PSA رو به طور متوسط تا 17.5% پایین آورد و این مقدار از لیکوپین مساوی 3/4 پیمانه مصرف سس گوجه فرنگی در روز می باشد. همینطور یک مطالعه در دانشگاه کالیفرنیا در لس آنجلس نشان داد که مصرف ترکیب لوتئین و لیکوپن تا 20% سطح رشد سلول سرطان پروستات رو کاهش میده. همینطور بوته زیتون پاییزی که یکی از میوه‌های با خاصیت 18 برابر گوجه فرنگی
دارای لیکوپین می باشد. همینطور یک مطالعه تخصصی در این زمینه ثابت کرد که مردان با مصرف بالای لیکوپین نسبت به مردان با مصرف پایین لیکوپین به میزان 50% کمتر در معرض ابتلا به سرطان پروستات بودند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو ما رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن کنید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در قسمت زیر برامون بنویسید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت